داستان آن کنیزک کی باخر خاتون شهوت میراند و او را چون بز و خرس آموخته بود شهوت راندن آدمیانه و کدویی در قضیب خر میکرد تا از اندازه نگذرد خاتون بر آن وقوف یافت لکن دقیقه ای کدو را ندید کنیزک را به بهانه به راه کرد جای دور و با خر جمع شد بی کدو و هلاک شد به فضیحت کنیزک بیگاه باز آمد و نوحه کرد که ای جانم و ای چشم روشنم کیر دیدی کدو ندیدی زکر دیدی آن دگر ندیدی کل ناقص ملعون یعنی کل نظر و فهم ناقص ملعون و اگر نه ناقصان ظاهر جسم مرحومند ملعون نه اند برخان لیس علی الاعمى حرج نفی حرج کرد و نفی لعنت و نفی عتاب و غضب یک کنیزک یک خری بر خود فکند از وفور شهوت و فرط گزند آن خر نر را بگان خو کرده بود خر جماع آبدمی پی برده بود یک کدویی بود حیلت سازه را در نرش کردی پی اندازه را در ذکر کردی کدو را آن عجوز تا رود نیم ذکر وقت سپوز گر همه کیر خرن در وی رود آن رحم وان روده ها ویران شود خر همی شد لاغر و خاتون او مانده عاجز کسچه شد این خر چمو نعل بندان را نمود آن خر که چیست علت او که نتیجش لاغری است هیچ علت اندرو ظاهر نشد هیچ کس از سر او مخبر نشد در تفحص اندر افتاد و به جد شد تفحص را دمادم مستعد جد را باید که جان بنده بود زان که جد جوینده یا بنده بود چون تفحص کرد از حال عشق دید خفته زیر خر آن نرگسک از شکاف در بدید آن حال را بس عجب آمد از آن آن زال را خر همی گاید کنیزک را چنان که به عقل و رسم مردان با زنان در حسد شد گفت چون این ممکن است پس نم اولاوتر که خر ملک من است خر مهذب گشته و آموخته خان نهان دست و چراغ افروخته کرد نادیده و در خانه بکوفت که کنیزک چند خواهی خانه روفت اسبه روپوش می گفت این سخن که کنیزک آمدم در باز کن کرد خاموش و کنیزک را نگفت راز را از بحر طمع خود نهافت پس کنیزک جمله آلات فساد کرد پنهان پیش شد در را گشاد رو ترش کرد و دو دیده پر ز نم لب فرو مالید یعنی صایمم در کف او نرم جاروبی که من خانه را می روفتم بحر عتن چون که با جاروب در را واگشاد گفت خاتون زیر لب که اوستاد رو ترش کردی و به جاروبی به کف رو ترش کردی و جاروبی به کف چیستان خر برگسسته از علف نیم کاره و خشمگین جنبان زکر زنتظار تو دو چشمش سوی در زیر لب گفت این نهان کرد از کنیز داشتش آن دم چو بی جرمان عزیز
بعد از آن گفتش که چادر نه به سر، رو فلان خانه زمن پیغام بر، این چنین گو و این چنین کن وان چنان، مختصر کردم من افسانه زنان. آنچه مقصود است مغز آن بگیر، چون براهش کرد آن زال ستیر. بود از مستی شهوت شادمان، در فرو بست و همی گفت آن زمان. یافتم خلوت زنم از شکر بانگ، رستم از چار دانگ و از دو دانگ. از طرب گشته به زان زن هزار، در شرار شهوت خر بیقرار. چه به زان کان شهوت او را بز گرفت، چه بزان کان شهوت او را بز گرفت. بز گرفتن گیج را نبود شگفت، میل شهوت کر کند دل را بکور. تا نماویت خر چو یوسف نار نور. ای بسا سرمس نار و نارجو، خیشتن را نور مطلق داند او. جز مگر بنده خدا یا جذب حق، بارهش آرد بگرداند ورق. تا بداند کان خیال ناریه، در طریقت نیست الا آریه. زشتها را خوب بنماید شره، زشتها را خوب بنماید شره. نیست چون شهوت بتر زافتا به ره، صد هزاران نام خوش را کرد ننگ. صد هزاران زیرکان را کرد دنگ، چون خری را یوسف مصری نمود. یوسفی را چون نماویت آن جهود، بر تو سرگین را فسونش شهد گرد. شهد را خود چون کند وقت نبرد، شهوت از خوردن بود کم کن زخور. یا نکاهی کن گریزان شو زشر، شهوت از خوردن بود کم کن زخر. یا نکاهی کن گریزان شو زشر، چون بخوردی می کشد سوی حرم. دخل را خرجی بباید لاجرم. پس نکاه آمد چو لا حول ولا، تا که دیوت نفکند اندر بلا. چون حریص خوردنی زن خواه زود، ورنه آمد گربه و دنبه رو بود. بار سنگی برخری که می جهد، زود برنه پیش از آن کو برنهد. فعل آتش را تو نمی دانی تو برد، فعل آتش را نمی دانی تو برد. گرد آتش با چنین دانش مگرد، علم دیگ و آتش ار نبود تو را، از شرر نه دیگ ماند نه عبا. آب حاضر باید و فرهنگ نیست، تا پزد آب دیگ سالم در عزیز. چون ندانی دانش آهنگری، ریش مو سوزد چو آنجا بگذری. در فرو بس آن زن و خر را کشید، شادمانه لاجرم کیفر چشید. در میان خانه آوردش کشان، خفت اندر زیر آن نر خرستان. هم بران کرسی که دید او از کنیز، تارست در کام خود آن قهوه نیز. پا برآورد و خر اندر وی بسوخت، پا برآورد و خر اندر وی سپخت. آتشی از کیر خر در وی فروخت، خر مؤدب گشته در خاتون فشرد. تا به خاویه در زمان خاتون بمرد، بردرید از زخم کیر خر جگر. بردرید از زخم کیر خر جگر،
روده ها بسکسته شد از همدگر. دم نزد در حال آن زن جان بداد، کرسی از یک سو زن از یک سو فتاد. صحنه خانه پر ز خون شد زن نگون، مرد او و برد جان ریب المنون. مرگ بعد با صد فضیحت ای پدر، تو شهیدی دیده ای از کیر خر. تو عذاب الخزی بشنو از نبی، در چنین ننگی مکن جان را فدی. دان که این نفس بهیمی نرخر است، زیر او بودن از آن ننگین تر است. در ره نفس ار بمیری در منی، تو حقیقت دان که مثل آن زنی. نفس ما را صورت خر بدهدو، زان که صورتها کند ور وفق خو. این بود اظهار سر در رستخیز، الله الله از سن چون خر گریز. کافران را بیم کرد ایزد زنار، کافران گفتن نار اولا زعار. گفت نی آن نار اصل آرهاست، همچون این ناری که این زن را بکاست. لغمه اندازه نخورد از حرص خط، در گلو بگرف لغمه مرگ بد. لغمه اندازه خوری مرد حریص، گرچه باشد لغمه حلوا و خبیس. حق تعالی داد میزان را زبان، هینز قرآن سوره رحمان بخوان. هینز هرس خیش میزان را مهل، آز و هرس آمد تو را خصم مزل. هرس جوید کل براید اوز کل، هرس مپرس ای فجل ابن الفجل. آن کنیزک می شد و می گفت آه، کردی ای خاتون تو استارا براه. کار بی استاد خواهی ساختن، جاهلانه جان بخواهی باختن. ای زمن دوزید علمی ناتمام، ننگ آمد که بپرسی حال دام. هم بچیدی دانه مرغ از خرمنش، هم نیفتادی رسن در گردنش. دانه کمتر خور مکن چندین رفو، چون کلو خاندی بخان لا تصرفو. تا خوری دامه نیفتی تو به دام، این کند علم و قناعت و سلام. نعمت از دنیا خورد عاقل نقم، جاهلان محروم مانده در ندم. چون در افتد در گلوشان حبل دام، دام خوردن گشت بر جمله حرام. مرغ اندر دام دامنه کی خورد، مرغ اندر دام دامنه کی خورد. دانه چون زهر است در دام ار چرد، مرغ غافل می خورد دانه ز دام. همچو اندر دام دنیا این عوام، باز مرغان خبیر هوشمند. کرده اند از دانه خود را خوشک بند، کندرون دام دانه زهر باست. کور آن مرغی که در فخ دانه خواست. صاحب دام ابلهان را سر برید، وان ظریفان را به مجلس ها کشید. که از آنها گوشت می آید به کار، و ظریفان بانگ و ناله زیر و زار. پس کنیزک آمد از اشکاف در، دید خاتون را به مرده زیر خر. گفت ای خاتون احمق این چه بود، گر تو را استاد خود نقشی نمود. ظاهرش دیدی سرش از تو نهان، استاد ناگشته بکشادی دکان. کیر دیدی همچو شهد و چون خبیث،
آن کدو را چون ندیدی ای حریص، یا چو مستغرق شدی در عشق خر، آن کدو پنهان بماندت از نظر. ظاهر صنعت بدیدی زوستاد، اوستادی برگرفتی شاد شاد. ای بسا زراق گول بی وقوف، از ره مردان ندیده غیر صوف. ای بسا شوخان ز اندک احتراف، از شهان ناموخته جز گفت و لاف. هر یکی در کف عصا که موسیم، می دمد بر ابلهان که عیسیم. آه از آن روزی که صدق صادقان، باز خواهد از تو سنگ امتحان. آخر از استاد باقی را بپرس، یا حریصان جمله کورانند و خرس. آخر از استاد باقی را بپرس، یا حریصان جمله کورانند و خرس. جمله جسی باز ماندی از همه، سید گرگانند این ابله رمه. صورتی بنشینده گشتی ترجمان، بی خبر از گفت خود چون توتیان.